بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جنی شارجه، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آموزش نور از راه دور در خدمت شما هستم. تلاوت امروز به حول قوه الهی آیه 70 از سوره اسراء خواهد بود. با هم گوش می‌سپاریم به این تلاوت و بعدش می‌پردازیم به احکام تجویدی این آیه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضیلا. بله، آیه 70 از سوره اسراء. ولقد، قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه، دال قلقله میخواد چون ساکنه. کرمنا، را حکمش استعلاء چون فتحه داره. کرمنا، میم ساکن بهش نون اظهار شفوی. بنی آدم، مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. آدم مد بدل هست. و حملناهم فی البر، میم ساکن بهش فا اظهار شفوی. فی البر الف لام قمری است و را ترقیق است چون کسره داره. والبحری باز الف لام قمری است و را باز حکمش ترقیقه چون کسره داره. و رزقناهم، را حکمش استعلاء چون فتحه داره. قاف از حروف استعلاء و قلقله میخواد اینجا. و رزقناهم من الطیبات، میم ساکن بهش میم ادغام شفوی. الطیبات الف لام شمسی است و تا از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. من الطیبات، تا از حروف استعلاء و تای دو نقطه حکمش استفعال یا ترقیق است. و فضلناهم، بعد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. میم ساکن بهش عین اظهار شفوی. کثیر ممن، را اینجا ترقیق است چون تنوین، معذرت میخوام، تنوین بله تنوین جر پایینش است و تنوین بعدش میم ادغام با غنه. کثیر ممن خلقنا، و میم مشدد دو حرکت غنه میدیم. ممن خلقنا، نون ساکن بهش خا اظهار حلقی. خلقنا، خا از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. قاف هم قلقله میخواد و از حروف استعلاء. تفضیلا ضاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. تفضیلا مد عوضی از تنوین. این هم از احکام آیه 70 از سوره اسراء. آیه 71 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. یوم ندعو كل اناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتیلا. بله، آیه 71 از سوره اسراء. یوم ندعو دال قلقله میخواد اینجا. کل اناس بامامهم، تنوین بعدش با اقلاب یا قلب هست. بامامهم، اگر توقف کردیم مد طبیعی میشه، اگر عبور بکنیم نیم ساکن بهش فا اظهار شفوی میگیم. كل أناس بإمامهم فمن أوتي نون ساکن بهش همزه اظهار حلقی. فمن أوتي کتابه، های ضمیر مد صله صغرا. بیمینه های ضمیر مد صله صغراست. فاولئک مد واجب متصل است اینجا.
یقرؤون قاف اینجا قلقله میخواد. یقرؤون کتابهم ولا میم ساکن بعدش واو اظهار شفوی. ولا یظلمون ضاد از حروف استعلا غلیظ تلفظ میشه. فتیلا مد عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 71 از سوره اسراء. اما آیه 72 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. بله آیه 72 از سوره اسراء. و من کان نون ساکن بهش کاف اخفای حقیقی. فی هذه اعما های ضمیر مد صله کبراست اینجا چون بعد از های ضمیر همزه واقع شده. ملحق میشه مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. اعما فهو مد طبیعی است. فی الاخرة الف لام قمری است اینجا. فی الاخرة خا ظروف استعلاست و را هم حکمش استعلاست. اعما و اضل سبیلا و اضل سبیلا ضاد ظروف استعلاست غلیظ تلفظ میشه. سبیلا مد عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 72 از سوره اسراء. اما آیه 73 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وَإِن كَادُوا لَيَفْتِنُونَكَ عَنِ الَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ لِتَفْتَرِيَ عَلَيْنَا غَيْرَهُ وَإِذًا لَاتَّخَذُوكَ خَلِيلًا. بله آیه 73 از سوره اسراء. و این کادو نون ساکن بعدش کاف اخفای حقیقی. لیفتنونک مد تبعیض عن الذی اوحینا مد الذی مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد بخواد. اوحینا الیک باز مد جایز منفصل است به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد بخواد. لتفتری علینا غیره لتفتری را اینجا ترقیق است چون کسره داره. لتفتری علینا غیره اینجا را حکمش استعلاست چون فتحه داره. غیره غین از حروف استعلاست و را هم حکمش استعلاست چون فتحه داره. اگر توقف کردیم میگیم غیره با سکون ها. اگر عبور بکنیم غیره و اذن اینجا های ضمیر میشه مد صله صغرا. و اذا لاتخذوک خلیلا تنوین بعدش لام ادغام بدون غنه. لاتخذوک خا از حروف استعلاس غلیظ تلفظ میشه. خلیلا باز خا از حروف استعلاس غلیظ تلفظ میشه. خلیلا مد عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 73 از سوره اسراء. اما آیه 74 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولولا ان ثبتناك لقد كدت تركن الیهم شیئا قلیلا. بله آیه 74 از سوره اسراء. ولولا ان ثبتناك ولولا مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد بخواد. ان ثبتناک نون ساکن به اثنای 3 نقطه اخفای حقیقی. ثبت تا صفت همز داره. ثبتناک لقد کدت لقد قاف از حروف استعلاس غلیظ تلفظ میشه. دال هم قلقله میخواد. کدت اینجا دال بعدش تا اومده. ادغام متجانسین یعنی دال در تا ادغام میشه. لقد کدت ترکنو را ساکن قبلش فتحه اومده حکمش استعلاست. الیهم شیئا قلیلا میم ساکن بعد شین اظهار شفوی. شیئا قلیلا تنوین بعدش قاف اخفای حقیقی و قاف از حروف استعلاس غلیظ تلفظ میشه. قلیلا مد عوضی از تنوین. اینم از احکام 74 از سوره اسراء.
اما آیه 75 از سوره اسراء بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم اذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. بله آیه 75 از سوره اسراء. اذا لأذقناك تنوین بهش لام ادغامه بدون غنه. لأذقناك قاف اینجا قلقله میخواد و از حروف استعلام هست. لأذقناك ضعف الحیات الف لام قمری و ضعف الممات الف لام قمری ثم میم تشدید دار دو حرکت غنه میدیم. لا تجد لك علينا نصيرا. ثم لا تجد لك علينا همه مد طبیعی هستن اینا. نصيرا صاد از حروف استعلاس غلیظ تلفظ میشه. را هم حکمش استعلاس چون تنوین نصب روشه و را هم تابع را به حساب الف هم تابع را میشه و غلیظ تلفظ میشه. نصیرا. نصیرا مد عوضی از تنوین و اینم احکام آیه 75 از سوره اسراء. اما آیه 76 از سوره اسراء بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وَإِن كَادُوا لَيَسْتَفِزُّونَكَ مِنَ الْأَرْضِ لِيُخْرِجُوكَ مِنْهَا وَإِذًا لَا يَلْبَثُونَ خِلَافَكَ إِلَّا قَلِيلًا. بله آیه 76 از سوره اسراء. و این کادو اخفای حقیقی نون ساکن بهش کاف. لیستفزونک مد طبیعی همش. من الارض الف لام قمری و را ساکن قبلش فتحه اومد حکمش استعلاست و ضاد هم از حروف استعلاست. لیخرجوک خا از حروف استعلاست. را ترقیق است چون کسره داره. منها نون ساکن بهش های دو چشم اظهار حلقی. و اذا لا یلبثون تنوین بهش لام ادغام بدون غنه. تنوین بهش لام ادغام بدون غنه. و اذا لا یلبثون پس گفتیم تنوین بهش لام ادغام بدون غنه. لا یلبثون مد تبعیض. خلافک خا از حروف استعلاست. الا قلیلا قاف از حروف استعلاس. قلیلا مد عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 76 از سوره اسراء. آیه 77 از سوره اسراء بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم سنت من قد ارسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحویلا. بله آیه 77 از سوره اسراء. سنت نون مشدد دو حرکت غنه میدیم. من قد نون ساکن بهش قاف اخفای حقیقی. قاف از حروف استعلاس و دال هم قلقله میخواد. سنت من قد ارسلنا قد قاف از حروف استعلاس غلیظ طرف میشه. دال قلقله میخواد. ارسلنا را ساکن قبلش فتحه اومده حکمش استعلاس. قابلک با قلقله میخواد و قاف از حروف استعلاس غلیظ طرف میشه. من رسولنا نون ساکنش را ادغام بدون غنه و را هم حکمش استعلاس چون فتحه در ضمه داره معذرت بخوام. من رسولنا ولا تجد لسنتنا تحویلا. ولا تجد مد تبعیض لسنتنا باز مد تبعیض تحویلا مد عوضی از تنوین. اینم از احکام 77 از سوره اسراء. اما آیه 78 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم اقیم الصلاة لدلوک الشمس الى غسق اللیل وقرآن الفجر ان قرآن الفجر كان مشهودا. بله آیه 78 از سوره اسراء. اقیم الصلاة قاف از حروف استعلاس غلیظ تلفظ میشه.
الصلاة الف لام شمسی است. صاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. لدلوک الشمس، الشمس الف لام شمسی است و میم ساکن بعد سین اظهار شفوی. الی غسق اللیل غین از حروف استعلاء است و قاف هم از حروف استعلاء است. اللیل الف لام شمسی و قرآن القاف هم از حروف استعلاء است. را ساکن قبلش ضمه اومده حکمش استعلاء است. الفجر الف لام قمری. جیم قلقله میخواد و قرآن الفجر، فجر و را هم اینجا اگر توقف کردیم ساکنش کردیم حکم استعلاء به خودش میگیره چون ساکن قبلش هم ساکن قبلش فتحه اومده. اگر بخوایم عبور بکنیم و قرآن الفجر را اینجا ترقیق میشه چون کسره داره. ان قرآن الفجر، ان نونی مشدد دو حرکت غنه میدیم. قرآن الفجر. قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. را هم ساکنه قبل ضمه اومده حکمش استعلاء است. الفجر الف لام قمری. جیم قلقله میخواد و را ترقیق است. کان مشهودا، مشهودا مد عوضی از تنوین و اینم آیه 78 از سوره اسراء. اما آیه 79 از سوره اسراء بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و من اللیل فتهجد به نافلة لك عسى ان یبعثك ربك، عسى ان یبعثك ربك مقاما محمودا. بله آیه 79 از سوره اسراء. و من اللیل الف لام شمسی است. فتهجد دال قلقله میخواد. بهی های ضمیر مد صله صغراست. نافلة لک تنوین بعدش لام ادغام بدون غنه. عسى ان یبعثک مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. ان یبعثک نون ساکن بهش یا ادغام با غنه با قلقله میخواد. ربک را هم حکمش استعلاء چون فتحه داره. مقاما محمودا، مقا قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. الف هم تابع قاف غلیظ و تنوین بعدش میم ادغام با غنه. مقاما محمودا. محمودا مد عوضی از تنوین. اینم از احکام 79 از سوره اسراء. اما آیه 80 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ظاهرا وقت برنامه ما در اینجا به اتمام میرسه و انشالله در برنامه آینده آیه 80 از سوره اسراء رو تلاوت خواهیم کرد. امیدوارم این درس تا اینجا مورد توجه و استفاده شما ایزان قرار گرفته باشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.